سعیدی از دانیار هستم، اهل بادرون، فلات مرکزی ایران زمین، یه شهر کویری نزدیکی کاشان. قدیم ترهای اسم شاهنامه که می اومد، خب معمولا یه پیر مرد نقال شاهنامه خونو می دیدن تجسم می کردن با یه صدای خیلی خشدار که یه ترس و یه دلهوره رو بیشتر القا می کرد تا اون بحث شاهنامه رو. خب من دقیقا همونجا یه ایده گرفتم که بتونیم یه کاری کنیم که بچه ها گرایش پیدا کنن به شاهنامه و دوستش داشته باشن. خب من سنگ صبر رو معرفی شدم به در شهر ما توی که هیزگیری داشتم اینا رو به عنوان سنگ صبور باشی درد دل میکردن. مهمترین انگیزه ای که باعث شد ما در برنامه اصل جدید شرکت کنیم ترویج هنر شاهنامه خوانی و روایتگری و نقالی شاهنامه و آشنایی کودکان 4 ساله 5 ساله تا نوجوانان 15 16 ساله و ترویج پیام صلح و دوستی به جهان و جهانیان. من خیلی همون سیر که خب از قدیم و ندیم اسم شاهنامه که یه هر کی ضرور مسئله داره جا که شاهنامه آخرش باشه. انشالله که آخر شاهنامه کنی ما باعث این بشه که بتونیم در برنامه اصل جدید به دوره نهایی راه پیدا کنیم و باعث افتخار اول شهرمون و مردم خوبمون و وطنمون ایران بشه. آفریقان قراره با یک نمایش جذاب شما رو شگفت زده کنن. به افتخارشون بفرمایید. مهرآفرینان بادرود از شهرستان بادرود نزدیکای کاشان استان اصفهان. نهان کرد گیسو به زیر زره بزد بر سر ترگ رو میگره به پیش سپاه اندر آمد چو گرد چو رد خروشان یکی بیله کرد چه گردان کدام بند جنگ آوران دار ایران و کامران روز سران چو سهراب شیر و ژن او را بدید بخندید و لب را به دندان گزید بیامد دوان پیش گرد آفرید چو دخت کمند افکن او را بدید به سهراب بر تیر بابران گرفت چپ و راست جنگ سواران گرفت رها شد ز بند زره موی او درفشان چو خورشید شد روی او شگفت آمدش گفت از ایران سپاه چنین دختر آید به آوردگاه زنانشان چنینند ایران سران چگونند مردان و جنگ آوران همی رفت سهراب با او به هم بیامد به درگاه دژ پشت هم در باور و شاد گرد آفرید تن خسته و بسته بر دش کشید زاو زاو
گرد و فرید و حجیر پر از درد بودن برنا و پیر بخندید بسیار گرد و فرید به موره بر آمد سپه بنشست چو سهراب را دید بر پشت زین چون این گفت که شاه ترکان و چین همی رفت و روزی نبودت ز من بدین درد غمگین مکن خویشتن ولیکن چو آگاه یاید به شاه که آورد گردی ز توران سپاه نماند یکی زنده از لشکرت ندانم چه آید ز بد برسرت داستان دوم نبرد رستم و عرش بود عبد جواهر سخن کهن در نظر دوستان چی؟ رو؟ هی؟ صفی جام شوقان ماورا و نه از کوه هماوند تا دریای شهر از کاووس و شنگل و خاقان چین تا منشور جنگی و گردان توران زمین همه و همه گرد سپاه ایمان محاصره ایرانیان رو به ضعف و شکست زدن به کوه از اون طرف جو تاج بخش نایر اعظم اومد به چادر گودرز مقابل آموزگارش احترام گذاشت خواهم چی نشسته داد جام می در دست مردان جنگیان سبیل و سبیل نشستن گفت امیران دل آوران حل مامان صاحب مسان یکی که برد کاری امامان کورا تمام کند قد مقامت نهار که در یک کشان رجا برد شد هر که چه شیر گلام کنه باکشم پای از شمیز کشانی با درگه ایرکاب دیگه تقام ندی درخ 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 زده میدم روحام بوده از زد میدان بنا کرد به تیر اندازی رستم خشمگین چشم آقا قابه خون گفت سپه بوده توس تو قلب سپه را به آیین بدار من اکنون پیاده کنم کارزار داستان سوم نبرد رستم و سهراب پهلوان سوره ایجانی نه این هم نبرد سهراب رستم نیست رد قامت سهراب شیر و جام بلند شد طریق به گرد کمند تسراق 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 زد به میدان گفت ای مرد زنام تو کردم بسی جستجو نگفتند نامت تو با من بگو تو رستمی؟ چنین داد پاسخ که رستم نیم هم از دوره سام نیبم نیم رستم هزار چون من شاکر دارد ای فریب کار دروغم از کشتی بود میدان جنگ چه جای پژوهش نامردانه است اگر صد سنگ چون من کشته شود رستم کجا را میدان آید برای کشتی آماده باش یزدان پاک یزدان پاک اقبال اقبال پدرم یک نعره از بال جگر کشی رستم را چند سر چنگ زد زمین قیمتت رو سینهش خنجر کشید من دستش رو گرفت داستان چهارم نقل حکایت پادشاهی جمشید از زبان کودک شاهنامه خواب اقت جواهر سخن کوهان در نظر دوستان جمشید پادشاه ایران زمین شد غاف تا غاف آدم و دیو و مرغ و پری همه تمرسته در خدمت او در زمان پادشاهی جمشید اتفاقهای فراوانی افتاد که برای اولین بار به کنک دیفا شهرهای بسیار ساخت و باغهای بسیار بنا کرد از دل کوه باری ها فراوان بیرون کشیدن و از فولاد سلاح جنگی درست کردن شمشیر خنجر نیزه سپاه و از ابریشم لباس زیر باز زربفت درست کردن کسی ساختن و از شهری به شهر دیگر و روی آب حرکت کردن با یک کاخ سر فلک کشیده افوان بزرگ با سر سوز کرسی های جواهرشان بر تخت های درنشان دو با دور ایوان قردادن بزرگان سرم همه جب آد از اون دور چهار تا دیو یک تخت زیبا که انبا و اخسام گوهر ها روش گاه شده گذاشتن رو کش گذاشتن مولاوی مجلس جمشید بر تخت چو خورشید تابان میان هوا نشسته بران شاه فرمان روا جهان انجمن شد بران تخت او شگفتی فرماند از بخت او چنین گشت فرخ از آن روزگار بماند از آن خسروان یادگار به هر کاغ گیتی
خروش آوریم، جهان به جهان را به جوش آوریم، به صلح جهانی بکوشید سخت، به فر جهان داور نیکبخت، بگویید این جمله در گوش باد، که یک سنده گیتی پریشان مباد، پس آنگه چنین گفتارید یاد، چو ایران نباشد تن ما مباد. تو صدا چیده نشد، یه بار دیگه بگو جمله آخر تو. تا درودی دیگر، بدرود، خدا نگهدار، ها یار و یاورتان باد عزیزم. خیلی خوش اومدید بچه ها. چقدر روز اول سالو با شما عید به مردم تبریک گفتن شیرین خوشگله. از حکیم قدیم ما تا نسل جدید ما همه رو با همدیگه پیوند زدید. یه بار دیگه به دنیا هم یادآوری کنیم که ما از قدیم ملت صلح طلبی بودیم، آرمان ها و آمال و آرزوهامون چی بوده تو طول تاریخ هم گفتیم و بهش افتخار کردیم. این تبریک میگم، دمتون گرم، خیلی خوش اومدید. واقعا دست مریضات از رو خواندن شاهنامه فردوسی خودش یه داستانه، چه برسه به این که اینقدر کامل شما متن رو سوار باشید، حفظ باشید، از اون کوچولوی عزیز گرفته تا شما بزرگان. خسته نباشید، اجرای زیبایی بود، عیدتون هم مبارک. نقالی ایران میراث فرهنگی و معنوی بشر، کار بسیار سنگینیه، صبر و حوصله میخواد. خیلی جذابه که به هر حال حتما دوستان دیگری هم که الان بزرگترن از همون سنین شروع کردن احتمالا. واقعا دستمری زاد، ممنون که در این عرصه خلاصه قدم میزنید و معاشر این امجه. فکر میکنم که بعضی از فنون اجرایی که برای این فن شاهنامه خوانی وجود داره در قدیم به دلیل نبودن تکنولوژی صدا، کسایی که اجرا میکردن یا به خاطر رزمی بودن نوع قصه و داستانی که روایت میکردن بیشتر فریاد میزدن، بلند بلند صحبت میکردن که صداشون رسا به گوش تعداد زیادی از آدم ها برسه. ولی امروز روز که تکنولوژی وجود داره به نظرم میشه یه تجدید نظری در این فن نقالی کرد. یه ذره این همش فریاد زدن اون بالا صحبت کردنه باعث میشه که توجه شنونده کمتر بشه، میشه بهش یه فراز و فرودی یا داینامیکی بهش داد که اثرگذاریتون روی مخاطب بیشتر بشه. این تنها نکته بود که به ذهنم رسید، ولی همین که این اتفاق میفته و میبینیم که دغدغه وجود داره، این دغدغه خودش خیلی جذاب و ستودنیه. سعید جان میخوای به ما اضافه شی؟ سعید عزیز، سعید یزدانمهر، سرپرست این گروه. با عرض سلام و تبریک عید سعید باستانی نوروز، نوروز 1399. منم متشکرم که چنین برنامه ایجاد شده که باعث بشه که شناسایی بشن استعدادهای ایران. تو چند وقت داری شاهنامه خونی میکنی؟ من یه سال. اینه چهار سالگی؟ چجوری میشم چیزی؟ من این سال و سالم یادم نمیاد. من کل اصلا شغل اصلی میگم پشت نویسی بوده و همون گروه های نمایشی و گروه های شاهنامه. یعنی تمام عمر در محل درآمدت خوش نویسی و شاهنامه خوانی بوده؟ هیچ کار دیگه نکردی؟ هیچ. گروه شما قابلیت های دیگه هم داره به زبون های مختلف. بله. کار دیگه چیکار میکنی برام تعریف کن؟ والا مسلط به همون لهجه بادرودی که میخونن، گویش بادرودی شاهنامه رو، فارسی دری باستان، و به زبان فرانسوی، انگلیسی و فارسی. نمیدونم واکنش جناب آقای فردوسی چیه. اگر فرانسوی که بسی رنج بردم در این سال سی بفهمن داره انگلیسی فرانسوی میخونه. لفه قانسلو یه چی که فرانسوی برامون آره سیلو پله جنس گرو نایتا. خانم رحیمیان. خانم رحیمیان شما هستین؟
بله. بونجور. لوروج جمشید اسی سور سون خون ریشمور نمانتی. ساور ان ور دو والا مالوفر کی لانتروپریز. اس سوار لی مسیاسیوم دو سون پپلوتیساج ا لا میدسین. او دیورس خاوو دی باتیمون ا لا فابریکاسیوم دی بارفایی ا لا روشرشو دو پیر. اینو خیلی باحال ترجمه کرد. یه چیزی، این لحن و این وزن تو ادبیات عادی شما تو محاورتون تأثیری نداره؟ مثلا تو خونه با خانواده با دوستان؟ چرا خب باعث شد ما با احترام بیشتر با پدر و مادر صحبت کنیم، از کلمات بهتری با پدر و مادر صحبت کنیم. مثلا شما به بابات بگی چای میخوری برات بیارم، چجوری میگی؟ لطفا پدر چای برای من بیار. شما میگی بابات بیاره؟ ادبت اینه؟ واقعا متاسفم. من یه وقتی فردوسی رو شاهنامه رو فرانسه میخونی همیشه بابات هم چایی میاره برات. انگلیسی هم بخونی مامانت میبرتت مدرسه میارته دیگه، هیچی دیگه. منظورم از کلمات محترمانه بودن و ادبیش هست. من فکر میکنم معاشر بودن با این همه کلام درست باعث میشه که مثلا اگر ایشون آب بخوان میگن که من مثلا تشنمه، خیلی ساده، من تشنمه آب میخوام. مطمئنن نمیگن من تشنمه آب میخوام. اتفاق که الان داریم در زبان فارسی میفته اینه. و بعد من فکر میکنم فردوسی بزرگ هیچ مشکلی نداره اگر که ما کل شاهنامه رو به زبان فرانسه، انگلیسی، نمیدونم اسپانیایی یا هر جایی کامل بخونیم. ولی حتما فردوسی بزرگ میرنجه وقتی که گفته میشه من تایمم اوکی نبود، مچ نشدم. اینو کجای دلمون بذاریم؟ آفرین، خیلی حرف بسیار درستیه. احسن، حرف بسیار درستیه. این عزیز ما که نفر چهارم ایستاده از پسرای گلمون، میشه میکروفون بهش بدی؟ ایشون نمیمیرم. بیا جلو یه ذره، بیا دورت بگرم. بیا خود احمد شاه قاجار. شما امیر حسین چرا معذب بودی؟ چرا ناراحت بودی رو صحنه؟ چیزی شده؟ یا مدلت همینه؟ همینه مدل. مدلت همینه؟ تنظیم کارخونه همینه؟ مدلش. تو چند سال امیر حسین شروع کردی شاهنامه خونی؟ یه سال. یک ساله. دوست داری این کارو یا سخته برات؟ خیلی خوبه. خیلی خوبه. یعنی خیلی دوستش داری؟ آه. آره. آره؟ خیلی خوب. من خیلی مزاحمت نمیشم، بفرم. خیلی گروه جذابی بودید و لذت بردید. فکر میکنم صادقانه بگم ما خوش سلیقه کردیم که امروز شما رو دعوت کردیم. یه ذره خودمون رو تحویل بگیریم. خیلی تأسف برانگیز، فصل قبلم راجعش حرف زدیم. ادبیات زیبا، گویش زیبا. در پایتخت این مملکت ما بزرگترین عدل اکثریت دانشمون از فردوسی نهایتاً برمیگرده به میدون فردوسی و چیزی بیشتر از اون نمیدونیم. یعنی اینو میدونیم که دور یه میدونی هست مثل فردوسی که دلار میفروشن. این اوج اطلاعات ما از فردوسی. نوسانات. آره واقعا. و این خیلی تأسف برانگیزه. خیلی متشکرم. چهار رأی مثبت و زبدر سفید تقدیم به گروه دوست داشتنی و اصیل شما. بفرمایید.